این باتیشونه بچه‌تونه باز گانستونه گیتی نگه گانستونه میخوام بگوست باید آزاد کنم باید آزاد کنم باید آزاد نمیدونم رضا نمیره رضا نمیره میتونی بده در رضا نمیره که باید گمید برسون یا رضا یا میتونی نیلم دچه نیلم برسون من نیلم میخوایم برسون ایوان نیلم میتونی نیلم دست با سرم بردار آقا تو برای دویم آزاد کنم دست سر در مرد نیلم میخوایم آقا نیلم واسه برای نیاوید اساس سنده برای آقا برو دوست که پلیس نگفتی من بردی نه نیلم تو برای دویم آزاد کنم نه زن برای تو نه زن برای اساس لبر نه کسی فی بوده نکاش کنم از پایین بچه اما تو برای آزاد کنم برای یا دویم آزاد که یا میخوایم خب من نیلم باید برای میگو باید ایده برای دای اصلا مرده تی خیلی بود تی چیاده باید آزادش کنی هیچ کاری نمی‌کنی براتونو آقای مرایی کورو بی صدام بچه‌لش گناه داشتن سردشی بیدم خب بچه دوشینو من بسم صندوق رخ خوش نونو یه پیاده خب من دارم تا اون روز حالا خوبی خوب آقا برای تقصیر که زاده ای نه با اعمال بیایم گفتم گناه دارم گناه نه چه گناه داری من رجوع نسی چی بچه تو سردشی بیدم اوتیو من رجوع چه می اعمال زیش میوسم با ربی بعد بس زد به من رفتی نه نه با بدون اعمال
نه من انباری نمیخوام واسه خیلی بگید تو نیلی بدم انباری مطمئنی؟ ها کار همیه دار بعد هیچ کار هست میشه تانتا میخوام من انباری خب نیلی بدم میگم میخوام یا برم نه یا برم میگم میخوام من انباری یا نه یا با که آزاد کنیم یا بریم خودت نباید تو باردی بیدم بحثی تو باردی بس شفنان الان با باید آزاد باید آزاد اصلا اول بریم یکی نخ تینا ویدی ره بس دلنی میگم میخوام باید باید آزادش من رضایتش باید آقای برادر اگه آزادش نچی آقای برادر اگه آزادش نچی باید نباید انباری میخوام کام رضایت نه نیتیم من اول باید رضایت نچی نیل نمو نیل نمو باید رضایت کار زنده نیل نمو ها Niet brengen aanboes. Als ze zaken weten. Als ze altijd zaken weten brengen. Als ze altijd zaken weten brengen. Als ze altijd zaken weten brengen. Niet met. Ne var? İtalyan brengen aanboes. Ne var brengen aanboes. Als ze zaken weten. Bırakın. Baygon düğme besasından. Düğme besasından sıkabım aanboes. باید یه مازاد باید یه مازاد میخوام آزادش نیل بده عموش آزادش نیل بده عموش خود تیگه آزاد چی کنو و تیگه آزاد چی کن دستی خیلی آی مرای من تو خود انبارونه نه یا من امضا نه خواستیتو نیلی وسیلیه بردا باش بگه بیل وسیلیه شو برد داخل خب باش بگه بیل وسیلیه شو برد داخل سیزه نیلیش آقای مرای خشم میرنه تو حل مال آقای مرای یا آقا چیه یا آقا چیه یه بالا من رد دوینه بسازن دا من دوینه بوره بسازن دا ای پلاسی چه میشه الان میخوام با دوین آزاد تا بریم دوین با همه طرف بود با میسی رو من معروسی بچردی رفتی دست راه مانو مقدسی تو من نبابیم نه با بیدیش ایگام نه با بیدیش نیله بود چه من دست چی تو نیله اصلا تو میسی تو با من زنده ماسیتی براتون فقط برای تعامل نه با برای تعامل سکرات گفت نه با بیدیش بو وسیلیه تا بود داخل همون توش تلاتوس اومد پلیسا بسشو ببر ها حتی میگیم این آزاد میگیم میگم آدم رو باشه و پلیس گفتی خیلی با آخر زاد برای باش صحبت تا ماینه با امنم میتون چه نوبت کن بود بگم قضیه دوباره با خالد سنه هیچی دوش دوباره باید فردا من نبسم صندوق پلیس اومد پلیس برده من رضایتش نیه حالا اگه من صحبت کنم مثلا با این دختر خالم که خالم آزاد کنم تا هم قول ده که رضایتی که آزادش من نیخواهم رضایتش نیه رضایتش رو میخوام درست کنم چه نه درستی کنم
دی شرط بشه بگم رضایت به که بلخون با هم ازدواج کنم. من نمیخوام باید ازدواج کنم. چه؟ نمیخوام باید ازدواج کنم. ولی اون چه رفتی نمیخوام. ولی همین الان دوباره من سیچو من با مدل قورو خواستم به زور با یکی در ازدواج. آقا برادر من نمیخوام. برادر من نمیخوام. من نمیخوام. صحبت نکنم. صحبت کنم. همین الان با مدل قورو خواستم به زور. خب من برای باش ازدواج کنم. من ازدواج انجام نمیدم. نمیخوام. بعد اگه نیخی باشه رسیدن اصلا به هونه برام انزای نداره. حالا خواستم میام رو انتقالم زندگی. میگم میخوام. خالیت دوش باید کرده باید دویرش اینه بسیم صندق قبط تو رضایت حالا به اشتباه کردم. خب من ربطی نداره. اشتباه. من نمیخوام. خواهوسی الان اگه کار انجام به نفت تامونه خب. من چه نفتی داره. خدا خون با هم ازدواج نه ازدواج چی کنی میخوام. چیزی نیست. تا الان باید تابت است. من نمیخوام. من هیچ نقص ازدواج دارم. حالا من نمیخوام. دستم به سرم بردار. اما به سر من بجورم بیارم. باشه با هم بریم. من نمیخوام. من باید هیزانی آمدی من نمیخوام. من به سر من کار دارم. نمیخوام میگم اصلا. من نمیخوام چه بشه. من چه کار می‌کنم که میخوام به سر من بجورم بیارم. ما با هم ازدواج دارم نمیخوام. من ارتباط دارم. ولی من نمیخوام. کودک تقصیر می‌کنه. ما چه تقصیر داریم؟ ما اصلا دیگه خبر نکنیم چی خبره سالم سازا آقا ادین من نیام نمیخوام ادین رو دیگه الان در ریشه رسیم نکنه من نمیخوام آقا من نمیخوام اصلا قصد ازدواج نه امضا شرطی رو دیار خانمی شما که دیگه آزاد کنم یعنی خانم آزاد کنم بعد با تعریف کنم من نمیخوام من لازم نیست نمیخوام آقا چی بدین میه ایگو بدین من نیام خب من خبر دنبال بچم نه دنبال بچه‌ام ربطی نداره میرم خون بچه میارم خب من کمک پیدا کنم طوری ایگو نمیخوام دنبالم بیاد میخوام تو خود به شرایط زندگی راضیه من هر شرایطی دور راضیم ولی چی میخوام خب تا الان چه بس دیگه میگی میخوام بیا اصلا میخوام چه مشکلی با اون داری میخوام باید ازدواج کنی فقط من مجبور تو آخر عمر حالا من میخوام ازدواج کنم من این شرایطم سخته مادر تن راضی من نه آقا برادر شاد فیلم اینجوری خب ما چیکار مادرم دارم الان مادرم گفت برو اصلا دوی ما کار به کار نور هم مادرم هم کار ایتنیگو صبح بگو نه الان یا با دختر آمود عروسی کو یا هونا برم من گفتم به هونا میخوام خاله می بیا سارا الان اون به زندگی خیلی درد دوانی در دوانی که در چند تا اذیت می‌کنه نامششون تعذیت هم نکنه 1000 بار آقای اپراتور شادی راست گم مثل اینجاشون همشونو دارم حتی حاضر نیستن زرام انبوری زندگی کنه نه آقای اپراتور ای آقا نه بردار بود من قصد ازدواج ندارم همین اذیتی کنه باش بگو بری سفره آوری دست بجو بردار برش آقا من رضایت میرم میخوام با دلو میخوام دیگه دلی نخواد ازدواج کنم وری میری خب من زندون رو هیچ دردی دوا نکنم من هیچ ربطی ندارم من خواب مری آزاد بود من انباری آزادم نبود باز من انباری هم به طرز آرامش داشته بود خود تو چه تضمینی دی میری آزاد و هیچی نکن ما کسی عروسی کردیم چند نفر من ریخته من اصلا از کور تضمینی دی صوب دو ارخاله نزنه زرش نیزنه زرش وقتی امضا وش میسونم بزنید به نیتر بزنه زرش بزنه زرش هم پلیس یارم میره نامه نمیشون شد میخوای دو خالت دو خالت شاعت ندوست داشته بود همون ولی همون هیچ علاقه به من نداره خوش چند بار اینی که خیست با خاله من عروسی کرد آقا اپراتور من نگفتم این رد که بده من قصد ازدواج ندارم میگم قصد ازدواج ندارم الان خب آقا من میگم حالا به خاطر تو ازدواج من گم دوست دارم ولی میخوام این زندگی نمیخوام وقتی دویت راضی نیست و الان کاری با پدر مادرم نه خاطر شرایط زندگی طوری نیست که بخیر من اینو میکنی پیل نوری هیچی نوری تو چطور خیلی مراقبت یه خونه اجاره خاص اجاره کنم خب کور اجاره وقتی پیل نوری تای آن بیاری کور پیلیوری کاری کنم کور کاری کنی الان چند ساعتی که چه داری خانواده تشکیل بام مجبورم کار هیچ کاری نمی‌تونی انجام وقتی پیل نوری چطور خیلی
وقتی هیچ پیلی نه هیچی بخیر این که نه شغلی داری نه اینی داری چطور خیلی من مراقبت کنم شغل آزاد الان همه شغل بهتره خب نه هیچ شغل آزاد یعنی چی بخیر انجام بدی چه مهارتی داری چه بخیر انجام بدی بالاخره یه مهارت من یاد میخوام آقا اپراتور برش من همین یه بار باید اعتماد کنم ولی شاید طوری مشکل تا تو حلو بود حالا اون چقدر که دختر خودم هرچی رو برو باش ولی من همین یه بار که باید اعتماد کنم باش هم یه بار خود من همه چیز برسیم نه پیل داری نه این داری هیچی نداری بیارن کارشون من دستم فعلا قانون نیمه حاصل بشامتن تو بیارن کارشون نگاه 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 یه دقیقه بیا ما با زهرا صحبت کنیم رازشش داره آزاد کنه؟ رازش کردم که بیت آزاد کنه یعنی خاله ولی خب به شرطی که ایشان اجازه بدیم و زهرا با هم ازدواج باشه داره فقط دویم آزاد که بیا باشه بیت آزادی کنه ولی خب ایشون هم نیو باید نه اول با دویم آزاد کاغذی بنویسی خب باید امضاش کنی تو نه اول با دویم بیا امضاش کنم دویت خب ما آزادی کنم در حالتی که ما آزاد کنم دویت خاله خب هم هست خب دونا برام آزاد خب بیانش تا من امضا زنم الان خب پول بیان خب امضا الان تحویله خب تو هر آزاد شدهش من امضا نزنم خب نه الان امضا تسونی خب الان من امضا نزنم تا دویم بیاری دویت بیا اصلا ما دویت آورد تو دوباره امضا من امضا زنم من امضا زنم خاله هم دوباره دیگه نمیخوام اصلا نه امضا زنم امضا زنم نه ایشونی نمیگم امضا زنم امضا زنی با قبلش خب نه اول باید دویم آبیا دویم بیاری رو چه دیگه من فریم شده نه من فریم میخوام اول باید اول باید صحبت کنم خب الان به نفع دوتاتونه این خیلی دویت آزاد من خب دویم اول آزاد که بعد امضا زنم خب الان مشکلت چیه الان مشکل شاید ما انبایی داریم مثلا انبایی اصلا نباید میخوام آقا میخوام این خواهی باشه رو بگیری آقای مرادی که دارش من باید برای باش نخودی من نخواهی خود سنم برای چی برسیم برسونم یه چی برسیم من از تو فرانی گفتی خواهم دویم آزاد برسونم آقا خواهم دویم آزاد خب من خواهی آزاد بایی مایی آزاد بیشتر آزاد خب من این گفت آزاد هم اجازه دیم فعلا نه میخوام تو با من انبایی زنده کنه تو خود با بویش در همون زن شد خب باشه تا میخوام یه جای پیدا کنم باید زندگی کنم چطور من تو خدای خود فریبش داریه خود فریبش داریه فریبش داریه ورده فریبش داریه از ورده بیسیش میره فریبش داریه ورده همون مشکل حل کنم میخوام من عبای نباواسه من عبای تو نباواسه اصلا آقای مرادی که دامش میخوام الان دویت مهمتر یا انباری اصلا هم دائم میخوام هم عبای ما میخوام من دارم میرم آقا نه با ازدواج کنم نمیذارم ما رب میاد باید چه باش اروزو که تو نگیری بار روز اصلا میخورم ما بعد گفتم این رو راضی نیست تا الان من خیلی مادر آزاد ها ما میخوام آزاد خب الان میزنه یا وقتی می داخل زندونم یه بله روسیا خب فشار خون داری خب آقا میخوام عباری واسه تو میخوام سلام بعد بدون کن و داد چه های ترافیکی باید دارم آزاد یه چیزی که وجود میده تو باید دارم آزاد خفه شید الان زن پلیس زدن خفه شدی
چه شوی زهرا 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 زیبیا او زهرا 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 بیا زهرا دانش ببین چرا آقای مرادی چنه چنه زهری خبیش یا آبی کوری یا آبی نه او داخلش یا چی به داخله او چه آبی داخله او چه آبی داخله دیگه او چه آبی داخله او بیا به او دامش برده او دامش بهش بخواهدش سامنش بی آقای مرادی که خوندی همه سامنش گو او منش یعنی کمچش گو او منش برده برو چرا اصلا برو چرا سامنه چون او منش نیخوام نبابرم عمود نیخوام نبابرم عمود نه بلا پیتونو نبابرم عمود باید توی ما آزاد کنه برده خرسی نبابرم نه خواستی سام بی زنگ پلیس دیزنو پلیس بیا نیخوام برم نباید بریم عموی تو آقای مرادی خوش اجازه ده تو نیدی نه نیرو باید توی ما آزاد کنی نیخوام باید توی ما آزاد کنی نیرو نباید نیخوام درارش نیخوام برم عموی خب تا چی کاری خب نیخوام برم عموی سامش خصوصا یه سم نبی سام آقای مرادی دی بازم آقای مرادی او اگه بمردی اوستا هیچی اوستا هم خودم روی تا نه نیخوام یه با عموی بیادر دوی من با آزاد آقای مرادی دی سام کردیم این خب من عموی نیرو واسی دوزینه ما انبوری نه انبوری آقای مرادی باشه باشه آزاد تو الان بدن نظر من که بس نکن شما یه وسیله دور کنم برای حالا آزاد مثلا بس نه تو الان این کارو که کردی الان پلیس را خودت بری کوتاهی دوی نیخوام باید دوی ما آزاد کنی دوتاتون بود جفتی باید دوی ما آزاد الان جریمه جرمه کشتن آدم نه آبی اصلا چیزی برش نمیدونم آبی بند خدا فلکی نیکو ایشان همین کار همین کار اصلا ضرورت الان رو آزاد وسیقه به خاطیشو بخواه هر چی بخواه میخوام زودی کنم آزاد آزادی حالا این ضرورت بگی تو الان ما بخواد الان همین اپراتور رو بخواد زنگ بزنه پلیس ما شاهدم یا آقام شاهد اپراتور نباید زنگ بزنه چطور نباز زنگ بزن خواستی سام بیش نباز زنگ بزنو اردو امنت نشی اردو امنت با معباری بس یا خاصیت ترسی هش بینه جازیتش نکنه ترسش رو بماردی خدا تموم چرا بمردی من خون نوردمش من خون زاشن نشونه نه الان مهمترین چیزی که الان سیت با دوی موضوع خود دویت آزاد یه تو آزاد من خیلی دویت آزاد توی ضرورت بگم تمام دویت آزاد ضربت باش داره بس کن فقط دوی امر آزاد کنی خب باشه دویت آزاد که ولی شرط هم داره نه ایتون که تو شرطش شرطش اینه که ما تو اول با هم ازدواج کنیم بعدش هم فعلا این انبوری من میرم این انبوری زندگی کنم تا ما خود اول دوی امر بیای باشه دوی امر ولی دوی باز دویت آزاده ناخن دویت آزاد باید کار بری کنی چی هیچی نگو تو هیچی نگو
صحبت میکنم. خودی الان همین مخالف اولی معلوم بود. خود چه داستانه ها؟ چیکار به یه دوری؟ چیکار دویش هم خود بهتره اون پیرمرد نیست این شکلی. نه ایا پیرمرد بفهم طرفدار خون الان. نه ایا بفهم ازدواجی یا بینی یا بگو باش ازدواج کن یا بگو خون. با چی ازدواج؟ با پیرمرد ایا بیا میری بیا بفهمه. نه میری خدا میری اگه میری نه میخوام بیشتر آزاد کنم. میری ده هیچ کاری نمی‌کنه. ظالمایی زن خیلی اینیه یا بینی یا درد سر بیشتر درست که همون زندان بود بهتره. الان نگار خش اینا رو کنترل کنی. نه خدا نیبو خو هم گناه داره پیرزن داخل زندان مریض هم دخسته وقتی میره واسه دوباره شاش هم نمونه گرفت اصلا بدتر مو خدا رازش کردم دختر خالم خب هم روز حال میگه بیرون مدار که زندان اتفاقش نیفت اصلا ده بدتر اصلا نمی‌رسه فعلا هم داخل بعدش ازدواج کردیم من انبوری زندگی کنیم تا ایزای جفت نفسی اجاره کنم بعد برم زندگی باش. دست دارم فعلا حالا ضرورت رو بهش کن یا هم دویش من زندانه فعلا اصابش خورد من خب با زندان صحبت کردم باز